سلام و درود به کانال رازهای تاریک خوش اومدید. قبل از شروع حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندید. ساعت از 11 شب گذشته بود. توی یه جاده طولانی بین هرات و قندهار کامیونای باربری و مسافربری با سرعت از دل تاریکی عبور می‌کردند. کنار یه پمپ بنزین قدیمی یه دکان کوچکی روشن بود و چند راننده خسته سرگرم نوشیدن چای بودن. یکم دورتر از اونجا یه پسر جوان روی لبه خاکی جاده نشسته بود. لباسای کهنه بر تن داشت و موهاش آشفته بود و یک کیسه فرسوده کنار پاش دیده میشد. بیشتر رهگذران اونو فقط یه جوان فقیر میدونستن و بی تفاوت از کنارش میگذشتن. اسم اون سلیم بود. ناگهان نگاهش به زنی افتاد که در نزدیکی جاده ایستاده بود. هدیه با لباسای گرون قیمت و چهره غمگین در سکوت به تاریکی خیره شده بود. در چشماش اندوهی دیده میشد که با ظاهر آراستش هیچ تناسبی نداشت. سلیم با دقت اونو زیر نظر گرفت. هدیه آروم آروم به سمت لبه جاده رفت. نور چراغ‌های یک کامیون سنگین روی صورتش افتاد و سلیم احساس خطر کرد. چیزی در رفتار اون زن اونو نگران کرده بود. بی صدا از جاش بلند شد و به طرف اون حرکت کرد. هدیه اشکاشو پاک کرد و گفت توان تحمل این زندگی رو ندارم. درست در همون لحظه یک کامیون با سرعت زیاد به سمت اون نزدیک می شد. هدیه چشماشو بست و یک قدم به جلو برداشت. اما ناگهان دستی از پشت بازوشو محکم گرفت و اونو به عقب کشید. هدیه تعادلشو از دست داد و روی زمین افتاد. همون لحظه کامیون با سرعتی وحشتناک از مقابلشون عبور کرد و موجی از باد شدید به صورتشون خورد. چند ثانیه همه چیز در سکوت فرو رفت. هدیه از ترس می‌لرزید. اگه فقط یه لحظه دیرتر شده بود همه چیز تموم می‌شد. اون سرشو بلند کرد و به جوانی که نجاتش داده بود نگاه کرد. سلیم با آرامش گفت تو کی هستی و چرا می‌خواستی زندگی تو تموم کنی؟ هدیه با چشمایی پر از اشک پاسخ داد چرا نجاتم دادی؟ باید میذاشتی همه چیز تموم بشه. سلیم لبخند کمرنگی زد و گفت چون درد رو توی چشمات دیدم. این همون نگاهیه که آدمای خسته و بی‌پناه دارن. هدیه سکوت کرد. برای اولین بار کسی که هیچ شناختی از اون نداشت رنج پنهانش رو فهمیده بود. سلیم یه بطری آب کوچیکو از داخل کیف کهنش بیرون آورد و به طرف اون گرفت. یکم آب بخور، حالت بهتر میشه. هدیه بطری آبو در دست گرفت و برای لحظه‌ای به اون خیره شد. شاید این نخستین بار در همه زندگیش بود که از دست یک جوان فقیر آب می نوشید. اما اون آب براش آرامشی داشت که سالها در خونه مجلل پدرش پیدا نکرده بود. سلیم با نگاهی آروم گفت حالا میخوای حقیقت رو بگی یا بازم همه چیز رو توی دلت نگه میداری؟ هدیه تلخ خندید و گفت از کجا شروع کنم؟ داستان زندگی من اونقدر پیچیده است که کسی باورش نمیکنه. سلیم گفت پس حتما دلیل بزرگی داشتی که میخواسته امشب همه چیز رو تموم کنی. هدیه آهی کشید و گفت وقتی بچه بودم مادرم رو از دست دادم. چند سال بعد پدرم دوباره ازدواج کرد. اولش همه چیز عادی به نظر می رسید. اما کم کم زندگی برام به یه زندان تبدیل شد. زن پدرم تصمیم گرفته منو به ازدواج مردی در بیاره که تقریبا همسن پدرمه. و سلیم ازش پرسید پدرت چی کار کرد؟ هدیه با چشمایی پر از اشک پاسخ داد هیچی. امروزم جلوی همه گفت که من فقط یه بار اضافی روی دوش خانواده‌مم. همون لحظه فهمیدم دیگه جایی توی اون خونه ندارم. سلیم چند ثانیه سکوت کرد و بعد از اون گفت اما پایان دادن به زندگی راه حل نیست. هدیه با ناراحتی گفت تو چیزی از درد خانواده‌های ثروتمند نمیدونی. سلیم آروم جواب داد درد فقیر و ثروتمند نمیشناسه. درد فقط درده. صداقت در صداش اونقدر واقعی بود که هدیه چیزی برای گفتن پیدا نکرد. سلیم از جاش بلند شد و گفت بیا
از اینجا بریم. موندن کنار جاده توی این وقت شب درست نیست. هدیه با تردید پرسید کجا بریم؟ سلیم گفت خونه من. نگران نباش. خونم کوچیکه اما حداقل امشب در آرامشی. هدیه به چهره اون نگاه کرد. پشت لباسای کهنه و ظاهر ساده‌اش قلبی پاک و مهربون دیده میشد. بعد از چند دقیقه همراه اون راه افتاد. اون دو از میان راهی خاکی عبور کردند تا به مزرعه‌ای در حاشیه جاده رسیدند. سلیم در مقابل یه خونه کوچیک و گلی ایستاد و گفت رسیدیم. داخل خونه فقط یه اتاق ساده دیده میشد. یه تخت قدیمی در گوشه اتاق قرار داشت و چند وسیله ساده زندگی در اطراف اون. اما همه چیز تمیز و مرتب بود. هدیه با تعجب اطراف رو نگاه میکرد که یه دفعه صدای سرفه‌ای از داخل خونه شنید. پیرزنی مهربون از اتاق بیرون اومد و با لبخند گفت سلیم پسرم، این دختر خانم کیه؟ سلیم گفت مادر جان، اونو تنها کنار جاده پیدا کردم. امشب جایی برای رفتن نداره و مهمون ماست. پیرزن با مهربونی به هدیه نگاه کرد و گفت خوش اومدی دخترم، اینجا خونه خودته. هدیه که مدت‌ها چنین محبتی ندیده بود احساس کرد چشماش دوباره پر از اشک شده. اون آروم گفت نمیخوام برای شما زحمتی ایجاد کنم. پیرزن لبخند زد و پاسخ داد وقتی انسانی گرفتار میشه کمک کردن به اون وظیفه انسانهای دیگه است. هدیه در سکوت نشست و برای نخستین بار پس از مدتی احساس کرد شاید هنوز امیدی در زندگی باقی مونده باشه. هدیه نمیتونست درک کنه چگونه افرادی که اینقدر ساده زندگی میکنن تا این اندازه مهربون هستن. کمی بعد سلیم از خونه بیرون رفت و بعد از چند دقیقه با 2 تکه نان خشک برگشت. یکی رو به طرف هدیه گرفت و گفت بیشتر از این چیزی نداریم اما امیدوارم که گرسنه نمونی. هدیه به نونی که در دستان سلیم بود نگاه کرد. اون توی خونه بزرگ و ثروتمند بزرگ شده بود و هر غذایی که میخواست در اختیارش قرار میگرفت. اما برای اولین بار در همون نون ساده احترامی رو احساس میکرد که سالها از اون محروم بود. اشک توی چشماش جمع شد. سلیم با نگرانی پرسید چی شده؟ هدیه سرش رو تکون داد و گفت هیچی. فقط مدت هاست کسی بدون هیچ توقعی چیزی به من نداده. شب آروم آروم عمیق‌تر شد. هدیه روی تخت نشست و دید سلیم در حال پهن کردن یه پتوی نازک روی زمینه. هدیه به سلیم گفت چرا روی زمین میخوابی؟ و سلیم پاسخ داد من به این کار عادت دارم، تو روی تخت استراحت کن. هدیه به اون گفت اما این خونه مال توئه. سلیم با مهربانی پاسخ داد تو مهمون ما هستی. مهمون همیشه احترام داره. هدیه در سکوت به اون نگاه میکرد. در دنیایی که اون میشناخت بیشتر آدما روابط رو با منفعت میسنجیدن، اما این جوان ساده برای یه غریبه هر کاری از دستش برمی اومد انجام میداد. اون شب هدیه بعد از مدت‌ها با آرامش خوابید. صبح روز بعد با صدای خنده چند کودک از خواب بیدار شد. وقتی از خونه بیرون اومد دید چند تا کودک دور سلیم جمع شدن. سلیم بین اونها نشسته بود و در حالی که براشون خوراکی‌های ساده تقسیم می‌کرد اونا رو می‌خندوند. یکی از بچه‌ها گفت سلیم امروز هم برای ما قصه تعریف می‌کنی؟ و سلیم به اون گفت اگه قول بدی درستون رو بخونین حتما. هدیه از کنار دری که ایستاده بود همه چیز رو تماشا می‌کرد. برای اولین بار فهمید که ارزش انسان به ثروتش نیست بلکه به قلبشه. یه دفعه صدای چند ماشین در بیرون خونه بلند شد. چند تا ماشین لوکس پشت سر هم توقف کردند. هدیه با نگرانی به سمت در دوید و نگاه کردید پدرشه همراه چند نفر دیگه. پدرش به محض دیدن او جلو اومد و با نگرانی گفت هدیه حالت خوبه؟ همه شب دنبالت میگشتیم. هدیه سکوت کرده بود. در همون لحظه همسر دوم پدرش با نگاه تحقیر آمیزی به سلیم خیره شد و گفت پس این همون جوونیه که دختر تو رو فریب داده. حتما به خاطر پول نقشه کشیده. سلیم آروم پاسخ داد من هیچ کاری نکردم. فقط جون دختر شما رو نجات دادم. زن با عصبانیت گفت ساکت باش. افرادی مثل تو همیشه دنبال فرصتن.
اما این بار هدیه جلو اومد و با صدای محکم گفت کافیه. اگه سلیم دیشب به موقع نمیرسید امروز من زنده نبودم. من میخواستم خودم رو جلوی کامیون بندازم اما اون نجاتم داد. پدر هدیه برای چند لحظه مات و بی حرکت موند. بعد به سلیم نگاه کرد و با صدای لرزان گفت پسرم تو جون دختر منو نجات دادی؟ سلیم سرشو پایین انداخت و آروم گفت من فقط کاریو انجام دادم که هر انسان باید انجام بده. چشمای پدر هدیه از اشک پر شد. اون دست تو جیبش برد و یه دسته اسکناس بانکی بیرون آورد و گفت پسرم اینو بگیر، حداقل اجازه بده بخشی از محبتتو جبران کنم. سلیم یه قدم عقب رفت و آروم گفت من برای پول این کارو نکردم. پدر هدیه گفت پس چی میخوای؟ بگو چی میخوای؟ سلیم نگاهی به خونه کوچیکشون انداخت و گفت اگه واقعا میخواین کمکم کنید مادرمو درمان کنید. اون مدت هاست که بیمار و من توان پرداخت هزینه هاشو ندارم. پدر هدیه برای چند لحظه سکوت کرد. این بار با دقت به اطراف و دیوارهای فرسوده خونه نگاه میکرد. چهره خسته پیرزن رو دید و جوانی که با وجود همه سختی‌های زندگی هنوز انسانیتش رو از دست نداده بود. سرش رو پایین انداخت و گفت از فردا صبح درمان مادرت رو آغاز میکنیم. چشمای سلیم از شوق و ناباوری خیس شد. در همون لحظه همسر پدر هدیه با ناراحتی گفت واقعا میخوای برای چنین پسری این همه هزینه کنی؟ پدر هدیه با قاطعیت پاسخ داد پسری که تو اونو تحقیر میکنی جون دخترمو نجات داده. اگه اون نبود امروز هدیه کنار ما نبود. زن دیگه چیزی نگفت. چند دقیقه بعد پدر به سمت هدیه رفت و با صدایی گرفته گفت منو ببخش دخترم. سالها فکر میکردم سکوت بهترین راهه اما حالا میفهمم اشتباه بزرگی کردم. اشک از چشمای هدیه جاری شد و برای اولین بار پدرش رو در آغوش گرفت. هنگام رفتن نگاه کوتاهی بین اون و سلیم رد و بدل شد. هیچ کدوم چیزی نگفتن اما حرفای زیادی در نگاهشون پنهان بود. روز بعد مادر سلیم در بیمارستان بستری شد و روند درمانش شروع شد. هدیه تقریبا هر روز به بیمارستان می اومد و ساعتها کنار سلیم و مادرش بود. کم کم حال پیرزن بهتر شد و لبخند به چهرش برگشت. چند هفته بعد هدیه کنار پنجره بیمارستان ایستاده بود و از سلیم پرسید آیا همیشه همینطور زندگی می کردی؟ سلیم لبخند کمرنگی زد و گفت نه. زمانی پدرم معلم یک مکتب بود. ما خونه ساده اما آرومی داشتیم و من عاشق درس خوندن بودم. اما یه حادثه همه چیزو تغییر داد. من پدرمو از دست دادم و بعد از اون افرادی که خودشونو فامیل ما میدونستن خونه و دارایی هامونو تصاحب کردن. از اون روز زندگی مسیر دیگه‌ای پیدا کرد. هدیه با اندوه پرسید چطوری هنوز انقدر مهربون موندی؟ سلیم به بیرون پنجره نگاه کرد و گفت چون درد واقعی رو لمس کردم. وقتی کسی رو غمگین میبینم روزای سخت خودم رو به یاد میارم. هدیه در سکوت به اون خیره شد. هرچی بیشتر سلیم رو میشناخت بیشتر احساس میکرد با انسانی متفاوت روبرو شده. انسانی که در بین فقر و سختی چیزی رو حفظ کرده بود که بسیاری از ثروتمندان سالها پیش از دست داده بودند. چند هفته بعد بارون شدیدی شهر رو فرا گرفته بود. قطره‌های بارون به شیشه پنجره بیمارستان میخورد و فضای آروم ایجاد کرده بود. هدیه کنار پنجره ایستاده بود و به آسمون خاکستری نگاه میکرد که سلیم آروم در کنارش قرار گرفت. برای لحظاتی هر دو سکوت کردند. بعد از اون هدیه با صدای آروم گفت اگه اون شب منو متوقف نمی کردی امروز دیگه زنده نبودم. سلیم گفت شاید خدا خواست که راه ما به هم برسه. هدیه لبخند زد. نگاهشون برای چند ثانیه در هم گره خورد و هر دو چیزی رو احساس کردن که مدتها در قلبشون شکل گرفته بود. سلیم با صداقت گفت من ثروتی ندارم. خونه بزرگی هم ندارم. اما اگه یه روز تو کنار من باشی همه تلاشمو میکنم که هیچ وقت احساس تنهایی نکنی. اشک در چشمان هدیه جمع شد. اون لبخند زد و گفت من به دنبال پول و تجمع نیستم.
من فقط میخوام در کنار انسانی باشم که منو برای خودم بخواد. ماها گذشت و حال مادر سلیم خیلی بهتر شده بود و زندگی آروم آروم رنگ تازه‌ای گرفته بود. در یک روز زیبا که عطر گلا در فضا پیچیده بود، خانواده ها و دوستان نزدیک گرد هم اومدن. هدیه با لباسی ساده و زیبا در میان جمع ایستاده بود و سلیم در کنار اون دیده میشد. مادر سلیم با چشمای پر از اشک شادی اون دوتا رو تماشا میکرد. پدر هدیه جلو اومد، دست سلیم رو گرفت و گفت امروز با خیال آسوده دخترم رو به تو میسپارم، چون میدونم ارزش انسانو بهتر از هر کسی میفهمی. سلیم با احترام سرشو خم کرد و قول داد همیشه از هدیه حمایت کنه. اشک در چشمه هر دوتا خانواده دیده میشد، اما این بار اشک‌ها از جنس شادی بودن. دختری که روزی میخواست از زندگی فرار کنه، حالا با امید و آرامش آینده‌ش رو در آغوش گرفته بود و جوانی که سالها با فقر و سختی جنگیده بود، ثابت کرد که ارزش واقعی انسان در دارایی‌هاش نیست. گاهی ثروتمندترین فرد کسیه که قلب پاک و مهربون داره و همین سرمایه میتونه سرنوشت انسان‌های زیادی رو تغییر بده. اگه این داستان قلب شما رو لمس کرد، همین الان ویدیو رو لایک کنید و در قسمت نظرات بنویسید انسانیت از ثروت ارزشمندتره. همینطور کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا داستان‌های الهام بخش و احساسی بعدی رو از دست ندین. شاید داستان بعدی زندگی یه نفر رو برای همیشه تغییر بده.